لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه لمن کان یرجو الله والیوم الاخر و ذکر الله کثیرا. یک ظلمی هم نظیر ظلمی که در مورد قرآن کرده ای در مورد سیره پیغمبر و ائمه اطهار کرده ای. چی؟ میگم آقا پیغمبر او که پیغمبر بود، علی او که علی بود دیگه، ما رو به علی می قیاس میکنی، ما رو به امام جعفر صادق می قیاس میکنی، اونها که زابخاک دیگر و شهر دیار دیگرن دیگه به ما مربوط نیست. کار پاکن را قیاس از خود مگی. گاهی وقتا یک تک مصرع ضررش برای یک ملت از 100 بار وبا و طاعون بیشتر است. از اون تک مصرع‌های گمراه کننده که همین است، کار پاکن را قیاس از خود مگیر. البته ایران بگم این کار پاکن را قیاس از خود مگیر از نظر اون گوینده یه معنا دارد، من به اون معنی دارم میگم که توی ما رایج است. این بسیار اشتباه است که انسان خودش رو دارای احساساتی میبینه. مثلا نماز که میخواد بخونه نمیتونه یه نماز با حضور قلب بخونه. ای بابا مگه میشه نماز با حضور قلب خون؟ یعنی خودش رو مقیاس دیگران قرار میده. این غلطه.